کاملا شبیه حلواهایی شده که مامانم درست میکرد. خدا کنه طعمش هم عین همون شده باشه. بابا خیلی خوشحال میشه. با شنیدن اسم مامان بابا حتما ناراحت میشه. خیلی خوشمزه است. سلام علیکم بابا. علیک السلام. بهش سلام کن. این مادر جدیدته. بیا. اینجا بشین، من میام. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत